کامل و انکشاف جمعیت مکمل برنامه خانقاه تلویزیون سیمای مستقل تاجیکستان را آغاز میکنیم. ما توانستیم که با خاک یعنی زمین، قوه جاذبه زمین هماهنگ شده وزنینی خود را به زمین میدهیم. ما توانستیم که با گرمی آفتاب پیوست شدیم. ما توانستیم که با هوا یک شده بدن خود را سبک سازیم و فکرهای خود را مشاهده کنیم، با آنها را منع کنیم به فکرهای سالم، فکرهای نقص یا فکرهایی که مضمون نهایت در یک کلمه نهایت مضمون عظیمی دارند، آنها را در میان جا کردیم. همه این خوب. البته زنگ‌های شما نشان داده آنند که مردم به این برنامه توجه دارند و ما هم کوشش میکنیم که آن را در سطح بمانیم که مردم ما قبول کرده بتوانند و ناگفته نماند که من هم یکی از فرزندان خلق تاجیک آرزو میکنم که این علم را به سطح جهانی بردارم. البته با دعای شما و دستگیری کسانی که شوقمندند در این علم و ناگفته نماند که امر خدا هست. خواهش هایی که میخواهند به ما بگویند که موضوع ها را اندکی ساده تر برای مردم کردن لازم است و باز مشخص تر، و البته این را ما به نظر گرفتیم چون که اکثر مردم در فلسفه حکمت این موضوع کلان یک نافهمی ها میکنند یا اینکه درک کردن وسیعی آن مشکلی میارد. البته ما میتوانیم باز کارکرد نوی آن را، طرز ساده تری آن را برای مردم عزیز خود خلق تاجیکستان شریف پیشنهاد کنیم. بیایید باز مشق نوبتی را برای نفس خود را مالک شدن، احساس خود را زین زدن و عقل خود را لجام بستن سر میکنیم. به نام خداوند اخلاقیرت سر میکنیم. بنشینید درست و آزاد و بدانید و آگاه باشید که ما و شما مشق نوبتی را برای باز چقورتر به حال در آمدن، فراموش کردن بدن خود، منع کردن فکرها و در فکرها پرتافتن کلمه ای که معنای بسیار دارد سر کرده ایستاده ایم. درست جای خود بگیرید، نغز بشینید و به سخنان ما گوش دهید که سخنان ما سراسر پند، حکمت و دوا هستند. نغز ما رو میشنوید، جای درست بگیرید و خود را در بین مینه سر قرار داده با نیت مشق روحی نوبتی بنشینید. ما طرز ساده تری آن را امروز بیان میکنیم که برای شما بینندگان و شنوندگان عزیز از خود کردن آن آسان شود. اولین چیزی که برای ما و شما لازم است این خود را در بین مینه سر قرار دادن است و چون انسان در بین مینه سر خود قرار میگیرد، خود را در حصار خود در قصر داخل مینه سر میبیند که هر گونه اطلاعات چه از تن چه از بیرون او را دسترس کردن نمیتوانند. و بدن خود را حس کنید. آرامی. آن چیزی که برای ما و شما لازم است تا قوت اقتدار نیروی عصب خود را نگه داریم. همه بیماری ها از آن سر میزنند که اگر انسان نیروی عصبش کمی کند یا اینکه اطلاعات لازمی نداشته باشد. ما با شما اطلاعات لازمی و شما آن را گرفته در خود
به شکل نیرو مبدل می‌گردانید. حس کنید بدن خود را. برای اون که باز به حالت عجیب نرمی و ملایمی که بعد از آرامیت وارد شویم، ما شما را به قسم‌های بدن شما روانه می‌سازیم و دقت شما در آن سبب نرم و ملایم شدن عضوهای شما می‌شود. این مشق اساساً به کسانی روانه شده است که شدتناکی زیاد دردهای گوناگون چی در سر چی در گردن، فشارهای بلند درون سر یا فشار عمومی و عموماً از حساب شدت و از حساب بلندی گرمی بدن مبادله ماده ها اذیت دارند. حس کنید پوست سر خود را. کشش خوردگی آن را یا شدتی آن را، دیلکزنی فورم و گردش خون گرم پوست سر را نرم و ملایم می سازد. شما در پوست سر خود نرمی و ملایمی حس می کنید. درد آب شده ریشه های موی مستحکم می شوند. حس کنید پیشانی خود را. شدت آن یا دیگر حسیات های دیگری آن را و دیلکزنی و گردش خون که گرمی آورد پیشانی را نرم و ملایم ساخته. با مرور آن که من گپ میزنم پیشانی شما و پوست سر شما نرم و نرمتر شده، چقرتر و چقرتر باز ملایم میگردد. حس کنید پوست گرد چشمان و غوزه چشمانتان را. شدت آن و دیگر حسیات هایی که در گرد و درونیان است، دیلکزنی و گردش گرمی خون در آن پوست گرد چشمان و چشمان را نرم و ملایم ساخت. با مرور آن که من گپ میزنم نرمی و ملایمی سخت‌تر و سخت‌تر در اطراف چشمان و چشمان پیدا می شود. نرمی تا رفت زیاد شده پوست روی خود را حس کنید. روی آدم پاسپورت بیولوژی اوست. حالت باطنی انسان را روی نشان می دهد. پوست روی خود را حس کنید و دیلکزنی و گرمی گردش خون در روی سبب نرم و ملایم شدن آن شده. و مرور آن که من حرف میزنم با سخت‌تر و خوبتر شما پوست روی خود را نرم و ملایم حس میکنید. از این رو سر کرده روی شما چهره آدمی صحت و خوشبخت را نشان میدهد. چهره مومن با تبسم است. پشت سر خود را حس کنید. موشک‌های گردن، پوست و تارهای عصبی که در آن هستند. اکثر مردم شکایت از گردن میکنند و امروز شما را خوش خبر میتوانید که با این مشق‌ها شما شدت گردن خود را بگیرید و گردن شما سبک و بی درد گردد. دیلکزنی و گردش گرم خون در گردن سبب نرم و ملایم شدن تارهای عصبیان گوشت و پوست گردن میگردد. پشت سر و گردن نرم و ملایم مانند پخته مینخ. با مرور آن که من گپ میزنم نرمی تا رفت زیاد شده شما حس میکنید که گردن شما نرم، ملایم و آزاد است. حس کنید گلوی خود را.
شدت آن را که خفگی سبب سخت شدن گلو می شود. خفگی را از خود دور کنید، ببخشید تا بخشیده شوید و نرم کنید گلوی خود را. تارهای کشیده‌ای صدا پرده ها نرم شده، آواز شما روشن می گردد. با مرور آنکه ما گپ میزنیم، دیلک‌زنی و گرمی گردش خون در گلو زیاد شده، شما سختتر و خوبتر و نرمی و ملایمی وارد می شوید. حس کنید کتفان خود را، نرمی و ملایمی. از حساب دیلک‌زنی که در کتفان شما با واسطه گردش خون که حسیات گرمی دارد، ملایم و نرم شدنی مشک‌های کتفان را حس می‌کنید. با مرور آنکه ما گپ میزنیم، سر شما، روی، گردن، گلو، کتفان، چشمان و پیشانه شما باز نرمتر و نرمتر شده. شما گویا سر خود را به جای درآورده اید که در آنجا فشاری نیست. گویا که سر خود را از نو کرده باشید. دستان خود را حس کنید، شدت آنها را. اصلا کسانی که با دستان خود محنت میکنند، حس کنید که شاید در آن درد حس کنید یا دیگر حسیات های دیگر. مهمش آن که شما آن را حس کنید. دیلک‌زنی و گردش خون را که حسیات گرمی دارد در دستان فزون شده، و دیوار نوک انگشتان زدن گردش خون را حس میکنید که دستان را نرم، ملایم و گرم میسازد. دستان نرم و ملایم گشتند. با مرور آن که ما گپ میزنیم، آنها باز سخت‌تر و سخت‌تر و نرمی و ملایمی رفته، شدت و دردی آنها نیست شدن میگیرد. شما حس میکنید قفس سینه و تخت پشت خود را. و در حقیقت حسیات های گوناگونی، تا سیخ زنی، تا درد و دیگر ناراحتی هایی که در آن است، آنها را حس و احساس کنید. اکنون دیلک‌زنی و گردش گرم خون را در آن حس کرده، شما نرمی و ملایمی قفس سینه خود و شانه ها و تخت پشت خود را حس میکنید. شانه ها، تخت پشت و قفس سینه نرم و ملایم گشتند. با مرور آن که ما گپ میزنیم، نرمی در آنها تا رفت زیاد شده، چقدرتر به حالت ملایمی وارد میشوید. شدت دیوار است که انسان را از طبیعت جدا می کند. شدت خود را پای در هم شما نیست کرده ایستاده اید و ما راه بلد شماییم در عالم علم روح. حس میکنید شکم خود را، پرده آن و موشک آن و پوست آن را، ترنگی و سختی آن را شما حس میکنید. و چون در شکم دیلک‌زنی پیدا می شود، شما حس میکنید که پوست و گوشت شکم نرم و ملایم گشته، گردش گرمی خون، گرمی و فارمی عجیبی در شکم می آرد. درست و آزاد و نرم نشسته اید. حس میکنید میان خود را که اگر در روزگار در کتفان باشد، رزق و روزی در میان است. آدمان وقتی چیزی را میخواهند، راهی میان وسیع می شود و چون اون چیز را به دست در آوردند، آرامی نمییابند. سببش به اعتدال نآمدن مرکز روحی میان است. چون آن را امروز شما نرم و ملایم ساختید با دیلک‌زنی و گردش گرمی خون،
سبب برطرف شدن درد میان و ناراحتی های آن می شود. با مرور آن که ما گپ میزنیم شکم و میانی شما نرم و ملایم گشته با حالت عجیبی آرامی و آسودگی وارد شدن میگیرید. استخوان کاس خود را حس کنید و چون دیلک‌زنی و نرمی گردش خون و گرمی آن در استخوان کاس شما زیاد میگردد، شما نرمی و ملایمی استخوان کاس بازوهای آن را حس میکنید. با مرور آنکه ما گپ میزنیم نرمی و ملایمی سخت‌تر و سخت‌تر شده شما با حالت این عجیب فورمی و حال که زینه یکمش است وارد میشوید. حس کنید سرگوشتی های پای خود را یا ران پای، دیلک زنی و گردش گرم خون مشک های زیادی ران پای ها را نرم و ملایم ساختند. با مرور آن که ما گپ میزنیم نرمی و ملایمی زیاد شده شما با حالت عجیبی آرامی و نرمی و ملایمی در قلمروی بدن داده میشوید. زانو های خود را حس کنید. اکثری مردمی سن و سال رفته یا کلانسال شکایت از زانوها میکنند. آنها را نرم سازید و حس کنید درد آنها را و وقتی که دیلک زنی و گردش گرم خون در آنها سر شد نرمی و ملایمی سبب آب شدن درد و ملایم شدن زانوها میگردد. زانوها نرم و ملایم شده ایستادند و با مرور آن که ما گپ میزنیم باز شما سخت‌تر و سخت‌تر با حالت نرمی و ملایمی زانوها وارد میشوید. حس کنید ساق پای خود را. دیلک زنی و گردش گرم خون در ساق پای ها سبب نرم و ملایم شدنی ساق پای های شما گشت. شکمک پای که در آنجا دیلک زنی را باز حس کرده شما حس میکنید که گردش گرم خون آنجا را هم نرم و ملایم ساخت. با مرور آن که ما گپ میزنیم ساق پای های شما و شکمک پای هایتان نرم و نرمتر میشوند. داده شده اید به حالت عجیبی که پای های شما بجولک، پشت پای، شکمک پای نرم و ملایم شده. دیلک زنی و گردش گرم خون تا خود نوک انگشتان پای می رود که شما نرمی و ملایمی آنها را حس می کنید. شکم خود را حس کنید. جگر چون نرم شد که دیلک زنی در شکم چقرتر و چقرتر گشته. شما اکنون عضوهای داخلی شکم را حس می کنید که نرم و ملایم می شوند. جگر که نرم شد دیگر عصبی نمی شوید و بدن را از زهرآلود شوی احتیاط می کنند. تلخه سبب حل شدن خوراک خورده. غدود زیر معده انسولین و فرمن های حل کننده را حاصل می کنند. معده خوراک را خمیر درست می کند. روده ها آن را نغز می جوند و بدن شما تامین می شود از ماده های لازمی برای فعالیت بدن. دیلک زنی و گرمی که از حساب گردش خون در شکم است سبب ملایم شدن روده ها، گرده ها و عضوهای داخلی استخوان کاسند. که از این رو سر کرده صبر در شکم شما پیدا می شود. شما ناترس می شوید که عضوهای شکم شما نرم شدند. رشک گم می شود که غدود زیر معده نرم گشت. دیگر حسد نمی کنید که معده شما نرم و ملایم شد و دیگر جنجال با همسران و کسانی که همزیست هستید ندارید چون که گرده ها نرم گشتند. دیگر جنس مقابل را بد نمی بینید و شما مشکلات های جنسی خود را حل می کنید. قفس سینه، شش ها را بینید که نرم و ملایم شده. نفس آزاد می شود
گویا که نفس ما و شما چنان باشد که تمامی بدن نفس میگیرد. دل خود را نرم و ملایم کنید. آرامانه دل و بقوت چه شب و چه روز کار میکنند. شما روزانه بقوت و شب به خواب عجیب براحتید که یکی از عنصرهای سالمی خواب براحت است و در خوابها خبرهای خوش میگیرید از فرشتگان خود. شما جیندار، پریدار و دیودار نیستید. شما فرشته دارید. آمنت بالله و ملائکته. و این بهتر است که ما و شما فرشته بینیم. نرم شد مینه سر و دیلگزنی را در آن حس کرده شما بدن خود را فراموش کردن میگیرید. پایها فراموش شده ایستادند. هراس نکنید. آهسته آهسته گویا که به حوضی در آمده ایستاده اید که وزن خود را گم میکنید. تا میان بهیس گویا که کوکالی بهیس کننده یا داروی بهیس کننده خورده باشید. تا قفس سینه دستان را فراموش کردید. سر را فراموش کردید. انا اکنون هوش خود را حس میکنید. هوشی که حالا ما و شما داریم این ذره‌چه از هوش کیهان است. پیوستگی نوری خود را با هوش کیهان حس کنید. ما و شما دیگر با طبیعت زید نیستیم. ما و شما با طبیعت هماهنگ شدیم. هر یکی ما و شما خواهش ها داریم. آنچنان که ما گفتیم که این علم را جهانی کنیم و معنویات جهانی را پر کنیم که نیاز دارد. هر یکی شما هم آرزوی دارید سر کرده از آرزوهای عادی تا آرزوی عالی ترین دیدار خدا. به زبان علمی آن را ویزوالیزاسیون یعنی پیش نظر آوردن آرزوی خود کنید. آرزوی خود را پیش نظر بیارید. تنی صحت، دلی خرسند، احساس مثبت، عقل رسا، روان آرام، اراده قوی، وطن آباد و مقدسات و ارزشی که ما و شما داریم تنجی و امانی و البته نیکبین بودن از خدای خویش.